بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خدا. هموطنان عزیز، بینندگان خوب شبکه جهانی آریانا، سلام بر شما و یک سلام بر کسایی که در چینل یوتیوب آریانا تلویزیون همیشه گزارش‌های ما را بیننده هستین. تشکر میکنم از اینکه گزارش‌های ما تعقیب میکنین، نظریاتتان همیشه با ما شریک میسازین. در پایان ویدیو ما نظرات تمامی شما را همیشه خواندیم. خسته نباشین، مانده نباشین. هر کجایی که زندگی میکنین اما تو زندگی خوش آرام داشته باشین. ما به قصبه آمدیم. چند قبل ما یک گزارش داشتیم از قصبه. در همینجا پیش از همین موتر در رابطه با موترها و قیمتایش پرسان کردیم. موتر همین موتر، اما ما آمدیم با یک سوژه متفاوت. جناب وفا صاحب رئیس اتحادیه موتر فروشای قصبه تماسایی که داشتن گفتن که از طرف شاروالی کابل البته موتر فروشای قصبه بسته شده. ای که روی کدام دلیل و دلایل بوده، خب ما به هر تصمیم حکومت ما احترام داریم و ما خواستیم هدف گزارش ما همین است که خب اگر این موتر فروشی ها بسته باشه بالاخره بیکاری باز هم زیاد میشه که در گزارش های قبلی ما شاهد بودیم که بسیاری از هموطنان ما به خاطر بیکاری شکایت داشتن که میگفتن بیکاری است، بیماشی است، این مشکلات. به او خاطر گفتیم ما هم این گزارش را داشته باشیم بنابر تقاضای رئیس اتحادیه موتر فروشای قصبه. این که چرا مسدود شده، بیاییم که بریم با چند نفر هم صحبت بکنیم، با خود رئیس های اتحادیه موتر فروشای قصبه هم گپایی داشته باشیم. نام خدا هم اگه اینجا هست دیگه. سلام به کل اگی برسه. رئیس سلام. صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ شما جور سلامت؟ بخیر باشین. نام خدا تعدادم زیاد است دیگه. جمع خوب گرم است. جمع خوب گرم است به خاطر از اینکه ما امروز یک حادثه بسیار قوی را موتر فروشای ما را مورلاک شد از طرف شاروالی. ما به اون نسبت کل دوستا یک جای شدن و کل اگه متاثر هستن. خداوند جمعتان همیشه جمع داشته باشه. خیر این گپا حل میشه. خب این گپا حل میشه. مشکل ما است که تا جایی که در حکومت‌های سابق هم گپای ما را نمیشنیدن، با ما جفا شد از هر طرف و حال هم سلسله گپای را پیش میندازن که ما از توان و قدرت و بازوی ما بالاتر است و او امکانش موجود نیست. ترحم باید در مقابل ما باشه. به خاطر از اینکه این شرایط، این حالت، این وضع، این بیکاری و این کل موضوعات و داخلش ما یک رقم بار سنگین سر دچار میشیم که به اصطلاح از او برآمدن نمیتونیم. بخیر باشه. رئیس صاحب، دلیل بسته شدن موتر فروشای قصبه چی است؟ خودت موضوع را بگو. حضور شما عرض کنم که زمانی که ما را به اینجا آوردن به خاطر از اینکه ازدحام شهرک از اینجا کمتر بود، در اینجا جایی نبود، کسی نمی آمد به این طرفا، به اصطلاح چاو چکوری و اینجا زیادتر بود. این چیزایی که شهرک ها را میبینی بعد از آمدن ما به اینجا آمد. چند سال پیش دیگه؟ البته 15 سال پیشتر. وقتی که ما را اینجا آوردن به ما بسیار جفا شده. ما را گفتن که شما اینجا بروید، شما شهرک نمونه بسازین، به طور دائم شما اونجا میباشید. اما برخلاف بعد از اینکه 5 سال 6 سال ما تانستیم منطقه را جور کنیم، ما را تعمیر کنیم، سرکار را جور کنیم، نهالشانی کنیم، کل گپا را به حساب عزیز برابر کنیم، 5 سال بعد بر ما آمدن که شما کرا بدید. ما برشون گفتیم برادر ما کرا دادنی نیستیم، به خاطر از اینکه شما ما را به طور دائمی در اینجا آوردین، شما با ما جفا میکنین، این خود زور است که زور کار میگیرین و اون وقت هم مسئله زور و زور آمد بود به این مرحله ما رسید. بالاخره در ساحه رسیدیم که با ما شما که ما اقتصاد کنین، اقتصاد طویل المدت، اما باز هم جایی را نگره به حساب از برابر شد. اینمی مسائل که ما طرح شد که بیادر ما امی حال هم همینطور هستیم. از سال 85 تا 89 ما در امار تعمیر و سرک و جایداد خود بدیم و ما نه فروش داشتیم، نه عاید داشتیم، نه کدام کار داشتیم. مسائل ما کلش از این طرف بوده. سال از 90 که با ما این طرف که آمدن شما کرا بدید، ما چون بار بسیار سنگین در کله ما افتید، ما از او برآمدن نمیتونستیم. بالاخره امروز از اینا ششتیم چندین مرتبه با چندین مرحله با چندین تفاوت گپ سخن از یا و فیصله ما. اینا گفتن خیلی که شما پرکاس خیلی که تان قسط میکنید.
موضوع قسط هم ختم شد و هم نشد. به هر حالت 3-4 مرتبه در گزارش 6.5 میشم ما را خواستن، نتونستیم موضوع را ما عرض کنیم، گپای ما را کس نشنید. اما وقتا مسئله زورگیری و مسائل دیگه بوده. حال طرح ما است که بیادر ما از سال 85 تا 89 تونستیم تعمیرهای خود تکمیل کنیم. نه موتور فروشی داشتیم، نه عاید داشتیم، نه کدام وارد و صادر داشتیم، هیچ کدام مسائل نبود. از سال 90 که به این طرف آمدیم 1000 مرتبه ما نه باغیستیم، نه یاغیستیم، نه کدام کسی هستیم تیر تفنگ داشته باشیم. ما تجار هستیم، وابسته به قانون هستیم. بسم الله این موضوعی از 90 به این طرف در طول 10 سال 15 سال ما نمیتونیم یک مرتبه این کار کنیم. شرایط هم به این حالت، بازار به این حالت، کل اجناس دنیا قیمتش دو چند شد به غیر از موتر. شما ببینید امیال موتر به زمین خورده، موتر 10,000 به 5,000 شده، 20,000 به 10,000 شده. با وجود از اون هم خریدار نداریم، هم بازار نداریم، هم اگر پای ما حالت خود چیز قرنطین گرفتن، چیز این حالت گرفتن، به این حالت به ما هیچ چیز نماندم. اگر ما کدام معاهده کدام حسابی از این درک داشته باشیم، ما کدام به این نداریم که ما سرکشی از قانون داشته باشیم. جناب رئیس صاحب، یعنی که از اینمی جایی که اینمی موتر فروشی ها هست، از اینمی جای کرا پرداخت نشده، بالاخره یا تصمیم گرفتن که بسته کنن. اما تو یک چیزه تو حضور شما عرض شود به مراتب توزیع شده، به مراتب تحویل شده. حتی ماوار این بسیار یک محدود کم اگر مانده باشه دیگه زیادترش کلگی تاویل کردن 1 سال 2 سال اگر مانده باشه. در مجموع تو نیست که کلگی تاویل نکرده باشه. کلگی تاویل کرده تو کسی نیست که هیچ تاویل نکرده باشه. 1 ساله 2 ساله 5 ساله خود کلگی تاویل کردن. اما مشکل دیگه است ما نتونستیم همین 10 سال 15 سال یک مرتبه تاویل کنیم. و عالم به حساب ازی گفتیم که بیادر اگر امرای ما مروت شود ما کدام مشکل نداریم. ما قانون دولت هم میپذیریم و با سرکشی هم نداریم. ما تاویل میکنیم مگر حالت که ما به حساب ازی که باید مروت شود، سلی رحمی در ما بین بیاید. ما امیال هیچ چیز نداریم و اینا سر ما به تو حالت رساندین که تا کدام حدود سر ما تو قید کردن. بالاخره اینا با ما تو تفهیم میکنن، برای ما تو میگن که بیادر اگر در طول 1 سال تماما باقی داریای تا خلاص میکنی بکو و نه غیر از این ما مورلا کردیم. هر موتر فروشی چند کرا پرداخت میکنه در یک ماه؟ در ما 16,000 18,000 17,000 از 15,000 پایینتر نیست. و باقی داری ها متفاوت است. باقی داری ها متفاوت است. بسیاری مردم خودم کامل عیار ساختن. و یک چیز دیگه که با ما یک وعده که کردن، جناب نعمانی صاحب رئیس کمیسیون شهروالی با ما وعده کرد شما بری سال 1400 تاویل کنیم، ما دیگه با اقساط مختلف کتان پیش میریم. و ما در مدت 1 ماه 3 میلیون افغانی تاویل کردیم. در می حالت بیچارگی و خود، در می حالت ناکاری خود، در می حالت فقر. 3 میلیون چه قسم در 1 ماه 3 میلیون تا؟ از این تمام موتور فروشی ما 3 میلیون عاید به دولت دادیم. در 1 ماه. در 1 ماه. چند سال پیش؟ این 1 ماه پیشتر. 1 ماه پیشتر. قراردادی که با قرارداد اینه با ما وعده که با ما کردن، ما اینمی را آمدیم امروز موتور فروشی ها خود ششتیم و گفتیم بیادر ما کرایه را میپردازیم، کرایه 1400 میتیم، متباقیش که ما اقساط میکنیم و قسط‌های مختلف خد ما پیش میریم. یعنی هدف وایی است که باید یک جایی تحویل شود. اینا میگن اگر داری یا نداری، از توانت هست یا نیست، در مدت 1 سال بعد کلش تحویل شه. و این از 1 سال هیچ به ما امکان نداره و ما هیچ رای نداریم. اگر رای داشته باشیم ما این منکر نیست که ما تاویل نمیکنیم، کدام مسائل دیگه است. اما ما این زور قوت توان زیر نداریم. بسته کردن، بسته کنن. یک طرف قضیه را یا متوجه هستن، یک طرف قضیه را متوجه نیستن. اگر ما متضرر میشیم به خاطری که موتور فروشی ما بسته است، نقطه اساسی است که ضرر دولت است. عاید دولت بسته شد. وقتی که ما موتور فروشی ما بسته باشه، ما از کجا عاید کنیم و از کجا برای پول بتیم و از این بازی‌ها کرایه بتیم. بنان عمده و اساسی و اصول است که بعد موتور فروشی ما آواز میبود یا کم یا زیاد برشان ما پول به کرایه میگن. وقتی که موتور فروشی ما را بسته کردن خواستن ضربه به عاید دولت زدن. خب به هر صورت شما با ناحیه با شهروالی پیش از اینکه بسته شود کدام صحبت کردین رئیس؟ چی گفتن؟ 10 مرتبه با مقام شهروالی رفتیم، موضوعات با اعضای دوستای موتور فروشی ما، هیئت رهبری موتور فروشی ها با اونا رفتیم، با ما وعده های مختلف کردن. بالاخره این اواخر جناب شهروار صاحب با ما بیخی فیصله شی بود که در 1 سال اگر تاویل میکنی خوب، در غیر از اون اگر نیست مور لاغ میکنیم. ما گفتیم 1000 نفر
بیاین مورلا کنید. ما در یک سال توان ما نیست که 20 لک 15 لک 10 لک 8 لک هر موتر فروشی ما قصدار است. این توان ما نمیشه که ما در یک سال گیریم. اگر با ما قسط میکنیم، قسمی که نام نومانی سه با ما فرمودن در طول 10 سال بتیم ما حاضر هستیم، ما 60 میمانیم، ما بخی تعهد میسپاریم که در طول 10 سال ما قرض خود ادا کنیم. امی قرض شما در مجموع از کل موتر فروشی قصبه برتان معلوم است چقدر است؟ یک چیز دیگه است صاحب. در اینجا ما دو حالت داریم. یک تعداد موتر فروشی های ما هستند که از سالهای ما قبل از 10 سال 15 سال پیشتر اونا مقروض هستند، اما موتر فروشی هاشون بسته، غیر فعال. در مجموع اینا رو تقریبا که همون مجموع از اینا با وجودی که 11 نمره سفید هم موجود است که تا بال به کس در طول 15 سال توزیع نشده، باز هم ما 225 میلیون میگن شما قرضدار هستیم. اگرچه موتر فروشی های فعال ما کمتر از 100 میلیون هستند، اما ما به این کدام اعتراضی نداریم. ما تاویل نمی کنیم، ما تاویل میکنیم، اما با ما مروت شوه، با ما کمک شوه، با ما ترحم شوه، ما را تاویل کنیم. بله. پیشنهاد شما چیست؟ قسطواری را پرداخت میکنین یا به خاطر از اینکه پس باز شوه موتر فروشی ها چه قسم است؟ ما حضور شهروار کابل رفتیم، با اونا عرض و معذرت کردیم، بسیار عذر کردیم. چقدر وقت پیش؟ 3 روز پیشتر، 4 روز پیشتر. برادر همراه ما کمک کنین، بازار خراب است، خرید فروش نیست، ما کلی مایت نداریم و از یک طرف دیگه حالت ما در حالت بیخی سکوتی قرار داریم. موتر 20 لکه 15 لکه ما در 5000 است. به حساب از یک موتر نیست خرید فروش کنه کسی. در طول 3 ماه کسی یک موتر خرید فروش نکرده. شما میتونید که ما را خیر است یاری کنید که ما بتونیم میره در طول 10 سال بتیم برشیم. باز چی گفتن؟ اونا قبول نکردن. ما گفتن اگر میتونی یا نمیتونی در طول 1 سال برای ما کنی. ما این از قدرت ما بالاست. خب یعنی تنها راه حل هم بسته کردن دیگه. فکر کردن. اونا فکر کردن، ما نخواستن که ما نفهمیدن که دیگه ضرر دولت هم است. تشکر رئیس صاحب. میخوایم با یکی دو نفر دیگه هم صحبت بکنم. شما خوب هستین؟ سلامت باشید. تشکر. مهربانی. اگر پرسان کنم چطور از کار بار نه دیگه این سوال پرسان نمیکنم به خاطر که بسته شده. شما موتر فروشی میکنید؟ بله امروز موتر فروشی است. بله. از شما چقدر از باقی دارید؟ از ما در 10 لک افغانی است. چند سال از اینجا است؟ یک 15 سال میشه. 10 لک افغانی باقی دارید؟ بله. اگر بگوییم که در سر وقت پرداخت نکردین چطور کدام دلیل بوده؟ کار نبوده، نظر به توان، نظر به کار ما که پیدا کردیم، هر قدر که مفاد کردیم از اونمو بیادر به خودم شد و به حکومت هم شد تحویل کردیم. من تا ما را نگفته بودن اینجا کرانشین. وقتی که از کارت پران موترشار تخریب کردن، هم حکومت قبلی شاروال نورزاد صاحب بود، گفت اینجا بره ما براتون قواله میدیم. وقتی که اینجا آباد کردیم در 4 5 سال از 85 تا 90 اینجا موترفروشی فعال شد، نو در کار آغاز کردن. باز آمد که شاروال وقت نبود نورزاد، دیگر شاروال که تعیین شد جبران ما کدام 60 مور چیز ما نداریم، در حکومت ما کرانشین هستیم. کل بیادرها شاهد است که قطعه واکنش آمد جبری سر مردم کرا تعیین کرد. وقتی که کرا تعیین کرد حکومت قبلی ما مجبور شدیم که به کرا قانع شدیم. شما ما 18000 16000 کرا؟ بله بله 17500 ما ماهانه کرا میدیم. 5 6 سالش تحویل کردیم باقیش مونده. یعنی فعلا 10 سال از 10 سال که تحویل کردیم سال 90 کرا سر ما تعیین شده. از 90 5 6 سالش تحویل کردیم 3 4 سالش مونده. یک دکان خوردم نیست که بگویی کرایش 10000 پا میشه بیتی دیگه از قدر موتر. تنها باز کرا نیست، کرا از مالیه از بیلانس است، مصرف موتر فروشی است، از شاگرداز باز در پولی از تیل قیمت شد، خرید فروش موتر کم شد، تحول آمد. پیش از اینکه قبلا او خو گفتم قواله میداد برام، او قواله رفت تو از سال 90 حالا میگه از 85 کرا بده. بله. ما که پیش ما که سوال خلق شدی که در گذشته این مشکل حل نشده بود، اما قسم باقی مانده بود. نه خود نبود، عاید نبود، حالا خود بدتر شد. حالا هیچ عاید نیست. خودشان بیان عاید بیان اینجا قدر پیدا شده میره حکومت امارات اسلامی تسلیم شوید ما رو چیز نته. حالا کل ما شما میفهمیم که کار نیست، غریبی نه، تنها از من از هیچ کس نیست. از تصمیم کلی بگذاریم، تصمیم خودت چی است؟ چی میکنی؟ تصمیم ما است که حال کمی کرا تعیین شده میره فرموده رئیس ما 10 سال ابرای ما قسط بکنن ما تحویل میکنیم، کدام گپ نداریم. ما خوش هستیم، به هر شکل که شب موتر خودم میفروشیم و کرا تحویل میکنیم. خیره 10 سال قسط کنه. 10 سال قسط کنه. خب این گپ هم گفتن قبول نکردن. خب که نکنن دیگه، خود زور زوری به اصطلاح وطنی ما برابر نیست که چطور کنیم؟ قلفش نکنیم میریم خانه ما.
و یک مشکل دیگه که موتر از ما نیست، از دیگه مردم موتر پیش ما استاد بس مردم میای موتر خود میبره. این مشکل چه قسم حل میشه؟ ما کم از کم 200 نفر در این موتر فروشی شاگرد هستیم کار میکنن و از خود فامیل دارن، او هم بیکار میشن. در پولی هم مردم دیگه که بیکار شدن. در پولی بیکاری وضع خوب شه بدتر میشه. بدتر میشه. هر کدوم از از خود فامیل داره. در موتر فروشی از 2 شروع تا 5 نفر شاگرد کار میکنه. کلش بیکار میشه. هر کدومش فامیل داره. بسیار تشکر. سلام. با یک نفر دیگه میخوایم گپ بزنم. خوب هستین؟ جوړی ور په خیر. سلامت بخیر باشین. شما خو موتر فروشی دارید؟ زه موټر فروشی لرم. چند سال از اینجاست؟ یاره تقریبا 12 کال کیږي 12 کال. 12 13 سال هم وقت کمی نیست. از شما قضیه چه باقی دارید؟ دست قرض دارم خو زه درې څلور شریک لرم. داسې نه د تناسب موټر فروشی کې هغه مو سره شریکان دي. د څلور 15 کالو کرایه مو تحویل کړی ده او درې څلور کال مون قرضدار یو. اوس مون په د بیخي بیکاری کې مونږ د شپږو میاشتو کرایه تحویل کړه. تعرفان په لاس لرو. سبا مو غوښتل چې د مسؤل کس سره د ښاروالۍ خبرې وکړو. هغه زاړه مامورین دي مون خبر اصلا نه اوري او مونږ امارات ته څوک نه پرېږدي چې مونږ خپل سوال ځواب دوی ته وکړو، خبرې سره وکړو چې د مونږ خبره واوري. نو مونږ خواهش دا ده د مسؤلین نه د امارات نه چې د مونږ خبره په غور واوري، مونږ سره کومک وکړي، مونږ خبرې واوري. نو دا رقم خو نه کېږي لکه زاړه زورګوي. دا خلکو سوالونه کړي چې امارات راشي. نو اوس په امارات کې چې مونږ سره زور کېږي نو موږ نور څه وایو؟ دا د قلف دی کې نو مخکینی خبره د مونږ سره موټر فروشي کې 15 کسان نورم بیکاره کېږي. خلک چې نورم خلک بیکاره شي. چند سال باقی داری در این قرضدار است؟ کیدای شي زه 15 کال قرضدار یم. خب یعنی تقریبا 5 سال دیگه. او 15 کال. اما سوال پیشترم تکراری نشه که مشکلات خودت چی بود که قرضداری ته نپرداخت؟ مشکلات خود دسته چې ټول درته وایي چې یعنی موږ تنها د کرام مشکل نه ده، موږ سره د جواز خبریم دي، موږ سره د بیروزګاری د کار خبرم ده. اوس تقریبا 2 کال کېږي چې د کرونا او د مصیبتونو مو موږ موټر فروشي بند و د سره د مالی او د خبرو سره موږ اغام پاکو. موږ اوس جما جواز پاک ده. زه د خپل جواز حسابي حکومت ته ورکم چې ما څومره مالیه تحویل کړي، خو ما هغه هم تحویل کړي، هغه هم حکومت ته تحویل کړي. نو یو کار مونږ کوو بل کار پاتې کېږي. بیا مونږ خو انکار نه کوو چې اوس مونږ خدای نخواسته کوم زور وایو کومه خبره کوو. مونږ دې خبرې ته ملا یخې ده چې باید مونږ خپله کرا تحویل کړو، خو مونږ سره صرف کومک دی وشي. په لږ مدت زمان داره مونږ سره کومک وشي چې مونږ کرا تحویل کړو. کلتان دیگه به می گپ هستین که 10 سال قسط شود. او مونږ سره حداقل باید لاس کاله وکړي. حکومت خو سینه پراخه ده، دوی ته څه معلومیږي، باید زیات وکړي چې نه کوي یا کم وکړي. مونږ سره باید لاس کاله کومک وکړي. بسیار زیاد تشکر. مننه. خیر باشید، سلامت باشید. تشکر از همتان. فقط کوتاه گپای رئیس صاحب می داشته باشیم. باز بعد از او بخیر اگر امکان داشت میریم بخیر به طرف ناحیه 15 اونجا هم با رئیس صاحب ناحیه 15 یا هم معاونشان صحبت‌های خاص داشتیم. رئیس صاحب حرفای اخیر گپایی که من پرسیدیم همو تصمیم کلی را بگوین که چی از پیشنهادتان، چی از بر علاوه از این که میگن 10 سال باید قسط شود دیگه گپایی هم به گفتن دارید میره بگیم. برادر عزیز خوب فرمودین. ما در ابتدای اول به نام از این آمدیم که ما یک کرانشین بوده باشیم. در مرحله اول که ما اینجا آمدیم گفتن این طور دائمی جای دائمی است، به خاطر از این ما آمدیم در یک تپه کور قبول کردیم. اگر امکان داره در حوالی شهر و در نزدیکی‌های شهر و سرک عمومی ما برای ما جای میدادن، اما به خاطر از اینکه یک کرایی نبود دائمی بود ما به این سمت آمدیم. وقت این مسائل هیچ دیگه نبود. این در 3 سال 4 سال ما تانستیم این جاها را عیار کنیم. کلش دشت و چقوری و همه خرابیات از پول شخصی خود جور کردیم. تعمیر از خود شخصی خود جور کردیم. سرکار را جور کردیم، اشجار اینا را هم گپا را انیالشانی کردیم. کل موضوعات گپ آخری ما دیگه است. اگر با ما مروت میکنن مثل که عرایض ما در این رابطه ما اسناد بسیار قوی و مکمل به حدود 10-15 اسناد داریم که ما عریضه کردیم و اونا به شاروالی امر کردن که شما در رابطه به گزارش بدید. ریاست قانون، ریاست شورای وزیران، وزرای مختلف همه گپا را برشان گفتیم و اونا گزارش شاروالی بود که شاروالی نمیخواست را برای ما بده، خودم میخواست تیر بره. بالاخره به این سرعت رسیدیم در سال 90 با تانک و توپ و حتی با موترهای امبولانس اینا آمدن
سر ما حمله کردن و به زور به جبر به اکراه سر ما کرا را قبول کردن. خب این بار گرنگ است در شانه ما افتید و ما در این رابطه هیچ رای نداریم. البته گپ شما برمیگرده به حکومت قبلی که سوء تفاهم نشه. حکومت قبلی ما دعا کردیم که ما رد بیاید، خدای دعای ما را قبول کرد، اما با حالت ما هم کمک وری نظر کنند. ما یاغی هم نیستیم، باغی هم نیستیم و از پول دولت ما منکر هم نیستیم، اما نداریم. حالت ما بیخی خراب است، با وضع خراب امیال سر دچار هستیم. اگر با ما کمک میکنن، با ما امرای ما 10 سال حداقل کسب کنن، ما پولشان میپردازیم، با چشم تعهد هم میکنیم، امرایشان میدیم. اگر با ای که با ما در آینده میخوان میره با ما بتن به طور دائمی هم بتن خانهشان آباد، ما پیششان خوش میشیم. دولت از زمین از دولت، ما از دولت، مردم از زمین دولت، ما طبیعی می خاک، اما مسائل ما در جای به جای هستن. اگر نیک نمیخوان با ما مروت کنن، اینجا نشه که قرض 15 سال 16 سالی که ما با هیچ وجب به او آمادگی و برابری نداشتم، اینا را جناب شارواس میگه که در ظرف یک سال برای ما بتین. از توان ما نیست، ولی ما تعهد که بسپاریم صبح که نتونیم داده، باز هم با ما اینمی بار، اینمی جنجال، اینمی مسائل که نمیکنیم، پروا نمیکنه. ما میریم در خانه خود میشیم، بسته باشه، پروا نمیکنه. اگر با ما ضرر میرسه، دولت هم متضرر میشه. ما از در یک مالیه کرایه به بالا میدادیم، وقتی که ما متفروشی ما بسته باشه از کدام مدرک ما پیش بریم. بسیار زیاد تشکر جناب رئیس صاحب، بخیر باشین. امیدوار هستیم این مشکلات حل شود. بخیر. توکل تو الله. دوستا که ما کمک کنن حل میشه. بخیر باشین. دیگه تشویش هم نکنین، خدا مهربان است. خود توکل تو الله. ببینیم تشویش خود 100% با ما هستن. خب بالاتر از صحت انسان چیزی نیست. درست است که از صحت بالاتر نیست، اما به خاطر از اینکه صحت داشتن ما هم در یک مرحله قرار میگیره مهم است، اما بالاتر از صحت نیست. کدام تشویش به خود نداشته باشیم، روحی آرام داشته باشیم. هم است. بسیار زیاد تشکر. خواهش میکنم شما زنده و سلامت باشین. بخیر باشین. سلامت باشین. تشکر از شما هم که بیننده گزارش ما بودین تا این لحظه. حرفای بعضی موتر فروشای قصبه هم شما شنیدین، دلایل خود را دارن و حرفای جناب وفا صاحب رئیس اتحادیه موتر فروشان قصبه هم شنیدین. چه خوب است که اگر بتانیم که با ناحیه 15 شهر کابل هم صحبت بکنیم، یا با رئیس صاحب ناحیه 15 یا هم با معاون صاحبشان. ما به گپای اینا هم احترام داریم، به گپای اونا هم احترام خواد داشتیم. امیدوار هستم بخیر که یک راه حل برازی پیدا شود که این موتر فروشی ها هم باز باشه، به خاطر از اینکه در هر موتر فروشی ممکن بیشتر از 10 نفر کار میکنه، بیشتر از 15 نفر کار میکنه. هر کدام از اونا فامیل داره. بالاخره در پالی زیادی از هموطنای ما که شما در گزارش‌های ما همیشه ما گفتیم که بیکار هستن. امیدوار هستم که بیکاری زیاد نشه. یک مشکل که خلق میشه، دو طرف به تفاهم برسن که مشکل هم حل شود. یک چند تصویر ببینین، پس از او هم خاط رفتیم به ناحیه 15 شهر کابل.
تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ویژه امروز ما هستین. گپ ها را از رئیس صاحب اتحادیه موترفروش‌های قصبه ما شما شنیدیم. آقای وفا یا حاجی صاحب وفا بگوییم که در قسمت مسدود شدن یا بسته شدن موترفروش‌های قصبه گپ های خود را گفتن که ما نمیتونیم که باقی داریایی که داریم را تمام شب یک جایی پرداخت بکنیم. خب موضوع عواید هم جمع‌آوری عواید هم خیلی مهم هست از طرف ناحیه. بالاخره ما آمدیم به ریاست ناحیه 15 شهر کابل که در خیرخانه است. جناب محب الله محب معاون صاحب ریاست ناحیه 15 شهر کابل با ما هستند. پیششان آمدیم. میخواهیم که در رابطه به موضوعات کلی صحبت بکنیم بخصوص بسته شدن موترفروشی قصبه از طرف ناحیه 15. محب صاحب سلام بر شما، خسته نباشید. لطف کردین. علیکم سلام. تشکر بیدار، تشکر از برنامه شما، تشکر از زحمات شما رابطه بین ادارات و بین مردم هستین. لطف کردین، زحماتتان قابل قدر است. تشکر، ما در خدمت هستیم. قربانتان. بسیار زیاد تشکر از اینکه وقت دادین برای ما و امروز آمدیم. میفهمیم هرچند که مصروفیت هم زیاد است، اما با آن هم خواستیم که یک جویاش موضوع را به دلیل از اینکه اگر موترفروشی قصبه باشه یا یک جای دیگه باشه که بسته شود، خب بیکاری زیاد از در وطن ما. محب صاحب در پالی از این در هر موترفروشی شاید که یک بیشتر از 10 نفر 15 نفر که کدام از یک فامیل داره کار میکنه. اما قانون هم جای خود را داره، ما باید تابع قانون هم باشیم. بیایم قبل از این گپا پرسان بکنم محب صاحب چقدر وقت است که من حیث معاون ریاست ناحیه 15 کار میکنید؟ تشکر. حدوداً 7 ماه یا 8 ماه میشه که من اینجا به عنوان معاون ریاست ناحیه 15 ایفای وظیفه میکنم. بسیار خوب. کاروبار چطور است؟ ارتباطاتتان با وکلای گذر ارتباطات خوب است نیست؟ انشالله کدام مشکل گپ چیزی هست؟ تشکر. شما بهتر میدانید که شوروالی نواحی هم جزء از شوروالی کابل است و این همیشه خدمات اجتماعی را برای مردم ارائه میکنه. خدمات شهری، پاکی، صفایی، کانکریت ریزی و سرک، اسفالت سرک و صفاکاری و گپاست دیگه. ما همیشه و همواره در خدمت مردم هستیم و بر مردم خدمات ارائه میکنیم. بسیار خوب، بسیار عالی. همی ناحیه وقت کارش فوق العاده باشه در مساحه و منطقه مردم که زندگی میکنه و فکر نمیکنم دچار مشکل باشه. ولی طبعا این ناحیه و شوروالی و مردمش با هم یک رابطه ناگسستنی داره. چرا که شوروالی را شما میفهمین که شوروالی کدام بودجه خاصی از دولت نمیگیره. شوروالی صرف همون عوایدی که از منابع عوایدی خود را به دست میاره اونمون را پس بر مردم خود مصرف میکنن، بعد در محلات به سطح گذرا، به سطح نواحی، حتی به سطح شوروالی کابل. ولمی اکثرا اگر مبالغه نشوینیم پول مردم است که از اون مردم گرفته میشه، مردم که ما همکاری میکنه پس بر مردم به مصرف میرسه. شاید هم پس ماش میتنشان. بله طبعا. همون تو یک چیز است. بخیر باشین. بیاییم که روی موترفروشی قصبه صحبت بکنیم. موترفروشی قصبه مسدود شد و گفتن که از طرف شوروالی کابل مکتوب آمده، حرفایی که گفتن. جزئیات بیشتر شمیشه خودتان بتین منصف. تشکر. مسئله مقروضیت ها تنها مسئله موترفروشان نیست. این در سطح افغانستان است. امارت اسلامی افغانستان فیصله کرده کسایی که مقروض دولت هستند حتی جدی هدایت دادن که تا 10 روز هر کس که باشه، خواه موترفروش باشه، خواه یک شرکت باشه، خواه یک فرد عادی در افغانستان باشه و مقروض دولت باشه، او باید در ظرف 10 روز اما قروض خود یا تصفیه کند. آمدیم سر مسئله موترفروش ها که از سابق در سال 1365 از منطقه پروان سی یا در این منطقه که اونجا همی پروژه انکشافی تطبیق میشد، سرک وضعیت پیدا میکرد، شوروال وقت اونا را انتقال دادن در اینجا. باز اینا را انتقال دادن، یک چند مدت بود، باز پس شوروالی کابل، چرا که ملکیت شوروالی کابل است، تصمیم گرفت که اینا را تثبیت کرایه بکنن.
اینا تثبیت کرایه شدن، برای از اینا کارت تثبیت کرایه انداخته شده، اینا مکلف شدن که ماهوار در مبلغی که بین اینا موافقه شده هر موتر فروش باید کرایه خود بپردازه. اما متاسفانه به نسبت به بعض دلایلی که اونا ارائه میکنن که هیچ گونه سندی در میان نیست، اونا تا کنون یک تعدادشان، البته اکثریتشان نه، یک تعدادشان از اون 15 سال به این طرف باقیدار هستند از شاروالی که حدوداً 225 میلیون افغانی میشه. اینا بارها با شاروال صاحب ملاقات های داشتن، شاروال های فعلی قبلی کلشان یک موافق به اندازه به یک موافقه رسیدن، اما متاسفانه که موافقه تطبیق نشده. همراه اینا قسط هم شد، اینا قسط هم کردن، اونا یا متحد نبودن به پرداخت. دیگه ناگزیر چند روز قبل ما که شاروالا صاحب همین نماینده اتحادیه کاجی صاحب وفاز نشسته بودیم، همراه یک چند نفر موافقه کردیم که باید همی قروض شاروالی، همی کرایه موتر فروش ها که اینا رو باید بپردازن. نمونجا ما با موافقه رسیدیم که خود حاجی صاحب وفا اونجا گفتن که تا ظرف یک سال ما همی قروض که از سال 1385 الا اخیر 1400 است ما تصفیه میکنیم. ولی باز دیدیم که در این مدت اینا حاضر نشدن، ناگزیر باز برای شاروال صاحب هدایت دادن، در اونجا فیصله کردن اگر کس حاضر نمیشه نظر به هدایت هیئت رهبری امارات اسلامی افغانستان باید جایدادهایشان یا این ملکیت‌های را که اینا تحت استجاره گرفتن فعلا در فعالیت دارن باید مسدود شد. با اساس هدایت شاروال صاحب دیگه ما او را مسدود ساختیم. خوشبختانه یک تعداد حاضر هستند، همیال روزانه از 1 لک تا 10 لک افغانی میاین اونجا مراجعه میکنن، از پیش ما تعرفه میگیرن، پول خود تحویل میکنن و ما پس رسما برشان مکتوب میتیم، محل فعالیتشون رو باز میکنیم و یک تعدادی که باز نمیکنن شاید در یک اندازه مسدود ببانن. یعنی کل گپ مایب صاحب گفتن. سوال اینجا است که دمی گذشته چرا تحویل نشده سر وقت مایب صاحب؟ خب اینا اعتراض که ما زمانی که امروز از اینا ما قرارداد کردیم برای از فرم تثبیت کرایه انداختیم و روزنا ما مهلت دادیم. یکی از شرایط تادی کرایه اجاست که باید تا 10 روز بعدی ماه بعدی باید اینا کرایه خود بر شاروالی بردن. من تا این نمیفهمم که غفلت هم آدم بگوید بد است یا سلنگاری هم آدم بگوید بد است، ولی مسئولیتشان بود، مکلفیتشان بود که باید اینا در مقابل جایدادی که یا فعالیت میکنن، در جایدادی که برای اینا به کرایه داده شده باید ماهوار کرایه خودت میدادن، تصفیه میکنند که نهایت به این معضل یا گرفتار نمیشده. ولی یادم من ملامت نمیکنم، ولی که کار کمی کن شده، فعالیت ها نیست، ولی حداقل پول دولت است، پول مردم عام است، پول یک شخص نیست که در جیب یک شخص انداخته شده. اینا میاین از ما تعرفه میگیرن، تعرفه را میبرن در بانک تحویل میکنن، پس بر ما سند آویز میاره که من این کرایه خودت تحویل کردم دادم، بس مسئولیت از او مکلفیت از او رفع میشه. بله. مهم صاحب، آقای صاحب وفا رئیس اتحادیه موتورفروشا گفتن که ما که اینجا آمده بودیم به موتورفروشی ها او وقت گفت نه درخت بود، یک دشت بود، ما اینجا بسیار مصرف کردیم از پول شخصی ما. گفتن اول خب ما را گفتن هیچ کرا نتین، کرا نبود، باز بعدن گفتیم کرا میتیم، ما همه قدر مصرف اینجا کردیم، حالا آمدن موتورفروشی ما رو بسته میکنه. خب ما یک مقرر داریم به نام مقرر تثبیت کرایه. در اون مقرر دو است، یکی که شاروالی خودش ملکیت داره، مثلا آپارتمان است، سرای است، دکان است، که خودش ساخته اون به کرایه میده، و یک تعداد ملکیتی است که زمین سفید است. زمین سفید در اختیار مستاجر قرار میده، خدا کنه که او را چی میکنه، او را در موافقه میشه، سند قرارداد بازو خودش میفهمه که تعمیر دکان بر خود جور میکنه، اتاق جور میکنه. حالا که ما شما میبینیم موتورفروشا اکثرا به خود دفتر جور کرده. ما بر از زمین سفید دادیم، ما تو چیزی را که از اونا موافقت نکردیم یا در توافق نرسیدیم که ما بر تعمیر جور میکنیم، ما بر مارکت جور میکنیم، ما بر مثلا نمی موتور فروشی را که زمینی را که ما بر شما دادیم اون را بر احاطه میکنیم. این تو کدام سند در بین نیست.
و فقط ما به امرای از اونا همون زمین سفید ما که قرارداد کردیم به عنوان کرایه دادیم، نه اینکه کدام تعمیر یا کدام اتاق یا کدام دفتر ما برشون جور بکنیم بالا در اختیار. فقط اونا رفتن زمین برش کش کردیم، اندازه کردیم، بر سند قرارداد برش قید کردیم و از اونا خودشان چی است برای خود دفتر جور کردن، برای خود ساختمان جور کردن، برای خود اتاق جور کردن. یعنی که ملکیت دولت است، صرف به کرایه دادین، هر وقتی هم که دولت بخواد شاید از اونجا نقل مکانشان بکنه یا جوابشان بده دیگه، هر چی که جور کردن چپه کنن دیگه. و از خودشان است. ما فقط صرف زمین سفید که ازشان قرارداد کردیم، دیگه تو کدام تعمیر ساختمان یا کدام عمارت را ما که اونا قرارداد نکردیم. بله. فعلا بعضی کسایشان تاویل کرده میکنن، گفتین که میاین تاویل میکنن. تاویل کردن، بعضشان رفتن میتونن به عنوان مثال ستار مرزی را که رفتن نزد شاروالسه مراجعه کردن، عریضه کردن، تعهد کردن در 1 سال یا 12 ماه اونا باقیات خود از صفر میسازن. ما اونا را اجازه فعالیت دادیم، اونا میرن فعالیت میکنن. یعنی قانونی است که پر موترفروش باید در ظرف 1 سال امو قرضداری خود یا باقیداری خود پاک بسازه. موافقه خواهمت شده، تعهد همت شد که اونجا 6 تا بودیم که شاروال صاحب خود حاجی صاحب وفا گفت که ما در ظرف 1 سال، اول فیصله به بود که 6 ماه برش ما مانده بدیم، با 6 ماه 9 ماه شد، باز 9 ماه را اینا قبول نکردن، باز 1 سال خود حاجی صاحب وفا گفت اون مجلس که ما حاضر هستیم که باقیات خود در ظرف 1 سال تصفیه بکنیم. با شاروال صاحب چیز نگه، ولی متاسفانه با اونا متحد نبودن، مراجعه نکردن پیش ما که به طرفه برشان بدیم و برن پول خود تحویل کنن. ناگزیر بر ما شاروال صاحب رسما مکتوب داد، هدایت داد بر ما که در همکاری با پلیس و آمریت استخبارات یا ما بریم ساحه را مسدود بکنیم و مهر لاکش بکنیم تا که چای خود اینا مکلفیت خود رفع بکنند، قرضای خود بدن. بله. هدایت هم از طرف شاروال صاحب بوده. بله. در نهایت هدایت خود هیئت رهبری امارت اسلامی افغانستان است. و این اگر شب خیلی میتونه برای جمع‌آوری عواید هم خیلی کمک کنه. واقعا حال میبینی که بحران است در افغانستان، هم مردم عوام و هم دولت. امسال ما در سطح شهر کابل واقعا نسبت عدم عواید کافی ما در مضیقه قرار داریم، ما در مشکلات قرار داریم. چند 1-2 سال پیش ما رفتیم ساحه را کنترل کردیم، واقعا کثافات تجمع کرده، چرا که ما امکانات نداریم، پول کافی نداریم که ما برای وسایل خود تیل بخریم، وسایل خود ترمیم بکنیم. و ما هم پروگرام برنامه‌ای که به خاطر جمع‌آوری کثافات داریم، کثافات بر ما اولویت داره، اونو را جمع بکنیم. اینمی کلش ناشی از کسر عواید است که ما رسیدگی کرده نمیتونیم. تیل میفهمیم که به 1 لیتر تیل چند شده، اما موترهای توناژ بلند ما که ساعتوار اگه بگیم شاید 50-60 لیتر تیل یا مثلا داشته باشه. بله. البته که تنها موترفروشی قصبه هم نه که در این هدایت که شاروال صاحب داده، تمامی جایی که ما جای داده، چی سرایاست، چی مارکت هاست، چی دکان هاست، چی موترفروش هاست، چی تصمیم تنها سر چی نیست، اکثر موترفروش باید جمع شود. خودش باید عواید دولت عواید جمع شود. صفایی جایدادهای رهایشی دولتی تجارتی و دولتی مختلف که است، اونا را کلش بر ما وظیفه دادن به سطح شهر شاروالای کابل بر نوایی یا که عواید به هر شکل که میشه باید جمع شه. بسیار تشکر محب صاحب، وقتتان نمیگیریم. فقط من های سوال آخری که فعلا پیشنهاد خود شما بر موترفروشا چی است؟ چون بعضیایشان بسته کردن و از کار ماندن و بیکاری هم زیاد شده و بعضیایشان گفتین که میان تحویل میکنن، طرفه میگیرن. پیشنهاد شما چی است؟ والا پیشنهاد ما است که پول دولت است، پول عامه است، به هر شکلی که میتونه اینا باید را تحویل بکنن. همون قانون 1 ساله باید کلش خلاص بکنم، قسطش هم 1 سال دیگه. مکلفیت است. این 15 سال که از این جایداد شاروالی ناعید کردن گرفتن یک چیزی تابند دیگه، خب بر دولت بر شاروالی باید یک چیز بتن. اینا باید بتن، اما حسابات خود تصفیه بکنن، کرایه خود بتن. ما خوشانه بریم مسئولیتشون باز بکنیم و به اعضام اطلاع بدیم، به امنیت هم اطلاع بدیم که اینا حسابای خود تصفیه کردن و ما هم فعالیت خود کنن و شاروالی هم از این مشکلی که کسر بودجه است برای بخیر باشین. فقط قانون همیست که یعنی دم 1 سال تمام بکنن، هم قسط هم دم 1 سال دیگه، از 1 سال زیاد قانون اجازه نمیده. قانونی موافقه شد، اگرچه
امارات اسلامی خود تا 10 روز گفته بود، ولی ما که وضعیت اینا را دیدیم بود به یک موافقه رسیدیم که حداقل اینا باید تا 1 سال، چرا که اینا از 15 سال به این طرف اینا مقروض هستن و به یک بارگی برزیان مشکل است که در 1 ماه یا در 10 روز اینا را تحویل بکنن. خب این مسئولیت شاروال صاحب گرفت و جواب هم شاروال صاحب خود بود که اینا باید تا 1 سال اینا قرض خود چی کنن. 10 روز اگر نه وقت داده بودن 10 روز وقت داده بود. مشکل. محسن بسیار زیاد تشکر. لطف کنین، زنده و سلامت باشین. خوش شدیم از شما، از برنامه تان، از که آمدین ما اول ما را گرفتین. خیر باشه. تشکر. قربانتان. امیدوار هستم مواعید هم جمع شه، موتر فروشی هم باز شوه. هم برای نایه و شاروالی و پس برای خود ما و شما، هم برای موتر فروش های عزیز ما که از کاروبار نمانند. بسیار زیاد تشکر. از شما هم تشکر. لطف کنین. تشکر. تشکر از شما هم که بیننده گزارش ما بودین. امیدوار هستم که مشکلات به خیر حل شوه، تا یک راه بالاخره پیدا شوه که هم موتر فروشی عزیز ما بتانن که به کاربارشان آغاز بکنن، هم مشکل به نایه و شاروالی خلق نشه که دوباره پس بر ما و شما فایدهش میرسه. در پایان ویدیو در چینل یوتیوب و تلویزیون هم نظراتتان با ما شریک بسازین. تشکر از اینکه همیشه بیننده گزارش‌های ما هستین. تا گزارش‌های بعدی، خداوند یار و نگهدار همه ما شما.